اگه در رابطتون احساس تنهایی میکنید، اگه مدام توی چرخه تکراری از دعوا و جبهه‌گیری گیر کردین، یا حتی اگه میخواین از روابط آینده‌تون محافظت کنید، این ویدیو بزرگترین هدیه‌ایه که میتونید به خودتون بدید. ازتون میخوام که تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من شیدا هستم و اینجا سرزمین امیده. توی این ویدیو میخوایم کتاب محکم در آغوشم بگیر Hold Me Tight نوشته دکتر سو جانسون رو کالبد شکافی کنیم. کتابی که نگرش دنیای روانشناسی رو به عشق و رابطه و ازدواج برای همیشه تغییر داد. قرار نیست که امروز فقط خلاصه یک کتاب رو بشنوید. قرار نیست چند تا توصیه سطحی مثل ارتباط چشمی برقرار کنید یا به حرفای هم گوش بدید تحویلتون بدم. نه، امروز قراره وارد عمیق‌ترین لایه‌های روانشناسی روابط عاشقانه بشیم. دکتر سو جانسون یه روانشناس بالینی و پژوهشگر بودن و بنیانگذار درمان هیجان مدار یا هیجان محور یا همون EFT Emotionally Focused Therapy بودن و اینو البته همینجا یادآوری بکنم که این درمان با اون EFT که بهش میگن تپینگ فرق داره. بعداً حالا درباره اون درمان هم با هم صحبت میکنیم. سو جانسون وقتی که با زوجها کار میکرد متوجه شد مشکل اصلی زوجها دعوا نیست. مشکل اصلی ترس از دست دادن ارتباط عاطفی هست. اون دید که پشت هر دعوا انگار یه نیاز برآورده نشده عاطفی هست و پشت اون نیاز یه ترس عمیق مثل رها شدن یا دوست داشتنی نبودن هست. حالا اون بعد سالها تحقیق که در واقع پایه تحقیقاتش نظریه دلبستگی جان بالبی بود، به این نتیجه رسید که عشق یه احساس لوکس نیست. عشق یه نیاز حیاتی روانیه. در واقع سو جانسون دست به یه ساختار شکنی زد. اون نظریه معروف جان بالبی رو در مورد دلبستگی نوزاد به مادر برداشت این نظریه رو و وارد دنیای بزرگسالان کرد. این کشف بزرگ سو جانسون این بود: نیاز ما به یک آغوش امن، به شنیده شدن و به نوازش بعد از کودکی تموم نمیشه. همین انسان بزرگسال دقیقاً مثل یک نوزاد نیاز حیاتی و زیست شناختی به دلبستگی ایمن داره. وقتی که پارتنر ما از لحاظ عاطفی غیر قابل دسترس میشه، مغز ما این وضعیت رو دقیقاً مثل یک تهدید حیاتی برای بقا پردازش میکنه. از دل این کشف در واقع اون یه درمان انقلابی هست، درمان مبتنی بر هیجان یا هیجان محور یا هیجان مدار متولد شد از دل این تحقیقات. و حالا این کتاب محکم در آغوشم بگیر که تو سال 2008 سو جانسون اونو نوشت به عنوان یک راهنمایی که همه عموم مردم اونو متوجه بشن، برای همه مردم جهان نوشته شد. در واقع انقدر ساده نوشته شده که افراد خیلی راحت بتونن باهاش ارتباط بگیرن و متوجه بشن که مسائلشون کجاست و کجا باید چه تغییراتی توی رفتارهاشون، احساساتشون و یا روابطشون انجام بدن. در واقع کتابی که الان قراره دربارش حرف بزنیم، محکم در آغوشم بگیر، انگار یه خلاصه ای از همین سالها تجربه و تحقیق هست. سو جانسون میگه ما توی رابطه دنبال عشق نیستیم، دنبال اینیم که مطمئن بشیم تنها نمیمونیم. این کتاب در واقع به ما نشون میده که مشکل بیشتر رابطه ها اصلا اون چیزی نیست که ما فکر میکنیم. خیلی وقتا ما فکر میکنیم که مشکل ما ارتباطه یا تفاوت شخصیتیه یا حتی بی‌توجهیه. اما حقیقت اینه که زیر همه این نیازها، زیر همه اینها یه چیز خیلی عمیق‌تری پنهانه. در واقع ترس از تنها موندن، ترس از دوست نداشتنی بودن، ترس از رها شدن. و سو جانسون تو این کتاب میگه رابطه عاشقانه در اصل یک پیوند دلبستگیه، دقیقاً مثل رابطه یک کودک با مادرش. ما تو بزرگسالی هم همون نیاز عمیق رو داریم، اینکه بدونیم یه نفر هست که تو لحظه های سخت کنارمونه، ما رو میبینه، ترکمون نمیکنه و ما میتونیم بهش تکیه کنیم.
اما مشکل از جای شروع میشه که ما بلد نیستیم این نیازمون رو درست بیان بکنیم. به جای اینکه بگیم مثلا من میترسم که تو رو از دست بدم، میگیم تو اصلا به من توجه نمی کنی. به جای اینکه بگیم من بهت نیاز دارم، میگیم تو همیشه خودخواهی، من اصلا نمیبینی. و همینجاست که ما وارد چرخه های مخرب رابطه میشیم. سو جانسون اسم این چرخه ها رو میذاره رقص منفی رابطه، یه الگوی تکراری که هی بین دو نفر داره اتفاق میفته. مثلا یکی انتقاد میکنه، اون یکی عقب میکشه، این یکی بیشتر فشار میاره، اون یکی بیشتر دور میشه و هر دو بیشتر احساس تنهایی میکنن و جالبه که هیچ کدوم هم نمیدونن که دارن چی کار میکنن، انگار دارن فقط از خودشون دفاع میکنن. اما نتیجهش میشه فاصله، میشه سردی، میشه حس این که دیگه اون آدم قبلی انگار نیست. حالا بذارید یه مثال ساده بزنم. مثلا فرض کنید یک زن از همسرش گله میکنه، میگه که تو اصلا با من وقت نمیگذرونی. اینجا مرد فکر میکنه که این زن داره بهش حمله میکنه، عقب میکشه یا ساکت میشه، سکوت میکنه. زن این سکوت رو میبینه و بیشتر ناراحت میشه، بیشتر فشار میاره، انگار ناراحت میشه از اینکه خب این مرد هیچ واکنشی نشون نداده. اما واقعیت اینجا چیه؟ واقعیت اینه که اون زن فقط میخواد احساس کنه مهمه، دیده میشه، دوست داشتنیه و اون مردم در واقع از این میترسه که نتونه کافی باشه، پس عقب میکشه. یعنی هر دو در ترسن، هر دو میترسن، اما به شکل اشتباه این حسشون رو نشون میدن. این دقیقاً همون چیزیه که تو خیلی از رابطه ها میبینیم. یکی از مهمترین در واقع پیام های این کتاب اینه که دعواهای رابطه در اصل یک فریادهایی برای ارتباط عمیق تر هستن. یعنی وقتی داری دعوا میکنی در واقع داری میگی منو ببین، منو رها نکن، اما چون اینو بلد نیستی چطور بگی تبدیل میشه به خشم، انتقاد، سکوت، فریاد. و سو جانسون سه تا نیاز مهم رو توی رابطه مطرح میکنه. نیاز در دسترس بودن، پاسخ دهنده بودن و درگیر و متعهد بودن طرفین رابطه نسبت به همدیگه. چی میگه؟ میگه که در تمام لحظات استرس‌زا قلب ما داره یک سوال رو از پارتنرمون میپرسه: آیا در دسترسم هستی؟ وقتی بهت نیاز دارم حواست به من هست یا توی گوشیتی؟ آیا وقتی به تو نیاز دارم میتونم به تو دسترسی داشته باشم؟ آیا به من پاسخ میدی؟ آیا درک میکنی من چی حس میکنم؟ یا حس منو ندیده میگیری؟ آیا وقتی احساساتمو نشون میدم تو به من پاسخ میدی؟ اصلا متوجه میشی من الان ناراحتم یا عصبانیم؟ آیا از نظر عاطفی درگیر من هستی؟ آیا برات مهمم؟ آیا هنوز منو دوست داری؟ حقیقتی که خیلی از ما توی رابطه هامون نمیدونیم اینه که مشکل ما آدما خود دعواها نیست. مشکل ما اون الگوییه که هی تکرار میشه بدون اینکه بفهمیم داریم چی کار میکنیم. سو جانسون تو کتاب درباره الگوهای منفی و چرخه‌های مخرب ارتباطی صحبت میکنه. میگه وقتی زوجها توی ناامنی عاطفی گیر میکنن ناخودآگاه وارد این چرخه میشن، چرخه مخرب ارتباطی. اینا گفتگوهای سازنده‌ای نیستن، گفتگوهای مخربن که رابطه رو از امنیت عاطفی دور میکنن و بهشون میگه رقص‌های شیطانی یا گفتگوهای اهریمنی. میگه 3 الگو یا رقص یا مدل گفتگوی منفی و مخرب وجود داره که واقعا رابطه رو خراب میکنه. اولیش رقص پیدا کردن آدم بد است. حالا ترجمهش میشه این find the bad guy. توی این مدل گفتگو هر دو طرف مدام همدیگر رو متهم میکنن، دنبال مقصر میگردن. در واقع هر دو نفر دارن از خودشون دفاع میکنن، ولی نتیجه این میشه که هیچ کس اون درد واقعی پشت اون رفتارها رو نمیبینه. یکی میگه مقصر تو بودی، تقصیر تو بود. اون یکی میگه نه تو اول شروع کردی، اگه تو شروع نمی‌کردی خب من مثلا اینو نمیگفتم یا این رفتار رو نمی‌کردم. این مدل گفتگو فقط برای دفاع از خوده و هیچ برنده‌ای نداره. یعنی لحظه‌ای که تو یک رابطه به جای اینکه دو نفر روبروی اون مسئله و مشکلشون قرار بگیرن،
کنار اون مشکل یا مسئله قرار بگیرن، روبروی همدیگه قرار میگیرن. انگار ذهن ما شروع میکنه دنبال این بگرده که مقصر کیه. یکی میگه تو باعث شدی رابطه ما خراب بشه، اون یکی دیگه جواب میده نه اگه تو این کارا رو نمیکردی منم اینجوری رفتار نمیکردم. یکی میگه تو هیچ وقت منو نمیفهمی یا منو نفهمیدی، و طرف مقابلش میگه تو هم همیشه از من ایراد میگیری، و کم کم گفتگو تبدیل میشه به یک دادگاه که هر کس میخواد ثابت کنه که حق با اونه. اما سو جانسون اینجا میگه که پشت این جنگ برای پیدا کردن مقصر معمولاً یک درد عمیق‌تر پنهان شده. آدما واقعا نمیخوان ثابت کنن که طرف مقابلشون آدم بدیه. اونا معمولاً دارن از یه جای زخمی خودشون دفاع میکنن. انگار پشت این جمله تو هیچ وقت کنار من نیستی شاید واقعا این احساس پنهان شده باشه که من میترسم برای تو مهم نباشم. پشت این جمله تو همیشه از من انتقاد میکنی یا خوبیای منو نمیبینی شاید این ترس باشه که من کافی نیستم. و مشکل اینجاست که وقتی ما دنبال آدم بده میگردیم طرف مقابلم مجبور میشه خوش دفاع کنه. و مغز انسان وقتی احساس حمله میکنه، احساس میکنه که داره بهش حمله میشه، 3 تا کار میکنه: یا دفاع میکنه، یا فاصله میگیره، و یا حمله میکنه خودشم. و اینجاست که این چرخه شروع میشه. یه نفر حمله میکنه چون احساس تنهایی کرده، نفر دوم دفاع میکنه چون احساس کرده مورد قضاوت قرار گرفته، در نهایت هر 2 نفر بیشتر از هم دیگه دور میشن. مثلا زوجی رو تصور کنید که زن میگه تو اصلا به من اهمیت نمیدی، همیشه کار و گوشی برات مهمتر از منه. مردم جواب میده که تو هم هیچ وقت راضی نمیشی هر کاری بکنم، هر کاری کنم بازم ایراد میگیری. حالا اگه ما بیرون به این رابطه نگاه کنیم به نظر میرسه که مشکلشون اینه که یکی خیلی زیاد داره شکایت میکنه و اون یکی هم سرده، یه احساسه. اما اگه عمیق‌تر نگاه کنیم زن شاید داره میگه من دلم میخواد احساس کنم برات مهمم، برام وقت بذاری، و مردم شاید داره میگه من میترسم هر کاری کنم بازم شکست بخورم و به چشم تو نیام. و لحظه تغییر زمانی شروع میشه که زوجها دیگه نپرسن کی مقصره، بلکه بپرسن چه اتفاقی داره برای رابطه ما میفته که ما رو به اینجا رسونده، کدوم نیازمه که دارم نادیدش میگیرم. توی کار با زوجها خیلی وقتا ما میبینیم که هر 2 نفر در ظاهر دارن از این موضوع کوچیک حرف میزنن، اما در عمق هر دو دارن یک نیاز دیده نشده رو فریاد میزنن. و اینجاست که درمان هیجان مدار یا همون هیجان محور میتونه به زوجها خیلی کمک کنه. به جای جنگیدن با هم اون دشمن واقعی رو بشناسن. وقتی بفهمیم که مشکل من یا تو نیستیم، بلکه اون الگوییه که داره ما رو از هم دور میکنه، تازه میتونیم دوباره به سمت همدیگه برگردیم. در واقع به جای اینکه احساسمون رو دقیق بشناسیم و بگیم داریم دنبال این میگردیم که آدم بده کیه و مقصر کیه و طرف مقابلمون رو متهم میکنیم. گفتگوی مخرب بعدی، در واقع گفتگوی اهریمنی بعدی یا شیطانی بعدی، حالا من بهش میگم تانگوی معترض و عقب نشینی کننده. انگار مثل رقص تانگو یکی میره عقب یکی میاد جلو. این رایج ترین و خطرناک ترین مدل گفتگو هست. یک نفر معمولا همیشه معترضه، مدام گله، انتقاد، شکایت میکنه، غر میزنه. اون طرف مقابلم عقب نشینی میکنه، سکوت میکنه، بی تفاوتی نشون میده یا فرار میکنه. تو این چرخه یک نفر برای گرفتن ارتباط بیشتر مدام داره اعتراض میکنه. مثلا میگه چرا با من حرف نمیزنی؟ چرا انقدر سرد شدی؟ اصلا برات مهم نیستم انگار. و طرف مقابلم این رو به شکل فشار و انتقاد دریافت میکنه و بیشتر عقب میره تو سکوت. تحلیل روانشناختی این مدل گفتگو اینه که غر زدن فرد معترض در واقع یک فریاد ناامیدانه است برای جلب توجه و ارتباط. اون میترسه که طرد بشه یا دوست داشته نشه، اما طرف مقابل این غر زدن، این فریاد رو به عنوان حمله میبینه و برای محافظت از خودش انگار عقب نشینی میکنه. اجازه بدید که یه مثال واقعی براتون بزنم. تصور کنید که یک زوجی هستن، مثلا سارا و علی. سارا مدام به علی میگه تو به من توجه نمی کنی، چرا با من حرف نمیزنی، چرا سرد شدی؟ علی اما هر بار که این حرفها رو میشنوه ساکت تر میشه، میره توی خودش، کمتر حرف میزنه. سارا هم بیشتر ناراحت میشه، بیشتر دوباره فشار میاره. علی بیشتر عقب نشینی میکنه
و این چرخه همینطور ادامه پیدا میکنه. حالا از بیرون ممکنه بگیم مشکل این رابطه دعواست، یا بگیم سارا زیادی حساسه، یا سارا زیادی انتظار داره، یا علی خیلی بی احساسه. اما سو جانسون میگه نه، مشکل اینا رقصیه که دارن با هم انجام میدن، در واقع اون نوع گفتگوی مخربیه که دارن با هم انجام میدن و سارا در واقع میترسه که دوست داشتنی نباشه و داره برای گرفتن اون توجهی که میخواد تلاش میکنه، اما علی عمیقاً احساس ناکافی بودن داره و هر بار که تحت فشار قرار میگیره برای اینکه بیشتر آسیب نبینه عقب نشینی میکنه. اینجا هیچ کدوم دشمن هم نیستن، هر دو دارن از خودشون محافظت میکنن، اما به شکلی که در واقع رابطه رو خرابتر میکنه. و سومین مدل گفتگوی اهریمنی یا رقص منفی رابطه، رقص انجماد و فرار، فریز اند فلی، خطرناک ترین مرحله. اینجا یه نفر دیگه تلاش نمیکنه بحث رو ادامه بده، انگار خاموش میشه، فاصله میگیره، فرار میکنه، اصلا که هر چی بگم دیگه فایده نداره، خیال ولش کن، که اصلا متوجه نمیشه و سکوت حکم فرما میشه. طرف مقابل این سکوت رو اینجوری ترجمه میکنه، پس من دیگه واقعا براش مهم نیستم، و این چرخه همینطور ادامه پیدا میکنه. هر دو طرف ناامید میشن، هیچ بحثی نمیکنن، انگار مثل دو تا هم اتاقی خیلی غریبه زیر یه سقف با هم زندگی میکنن و رابطه انگار رسما مرده. یادمه که یکی از دوستانم تعریف میکرد، میگفت یه زن و شوهری رو میشناسه که 15 سال هست با هم توی خونه زندگی میکنن، اما اصلاً با هم صحبت نمیکنن، هر کدوم برای خودش زندگی میکنه. ممکنه شما هم نمونه های اینجوری دیده باشید در اطرافتون، یا اینکه یه وقتایی ما میگیم طلاق عاطفی اتفاق افتاده، خیلی وقتا همین حالت ها در واقع اتفاق میفته. افراد دیگه میرسن به جایی که میگن احساس میکنن فایده ای نداره که بخوان با هم حرف بزنن، نتیجه ای نمیگیرن. خب تا اینجا متوجه شدیم که افراد توی رابطه چه نیازهایی دارن و چه مدل گفتگوهای رابطه رو خرابتر میکنه. سو جانسون توی این کتاب فقط نمیخواد به ما نشون بده که مشکل رابطه ها از کجا میاد، اون میخواد به ما یاد بده که چطور میتونیم دوباره امنیت و صمیمیت رو توی رابطه بسازیم. به همین دلیل توی کتاب محکم در آغوشم بگیر از 7 گفتگوی مهم صحبت میکنه، 7 گفتگو که به زوجها کمک میکنه از چرخه‌های دردناک خارج بشن و دوباره به هم نزدیک بشن. اولین گفتگو شناختن همین رقص‌های شیطانی و گفتگوهای مخرب هست، یعنی قبل از این که دنبال مقصر بگردیم بفهمیم چه الگویی داره بین ما تکرار میشه. خیلی وقتا زوجا فکر میکنن مشکلشون موضوع دعواییه که همین امروز اتفاق افتاده، اما اگه عمیق‌تر نگاه کنیم می‌بینیم اونا بارها وارد یک چرخه مشابه شدن. یکی احساس تنهایی میکنه و برای نزدیک شدن بیشتر اعتراض میکنه، طرف مقابل هم احساس فشار میکنه، عقب میکشه. این عقب کشیدن باعث میشه نفر اول دوباره بیشتر تلاش کنه و نفر دوم بیشتر عقب بکشه. وقتی این چرخه رو بشناسیم دیگه نمیگیم تو مشکلی، میگیم ما تو یک الگوی دردناک گیر افتادیم و باید با همدیگه از اون بیرون بیایم. گفتگوی دوم پیدا کردن احساسات خاموش و پنهان، لایه هایی که زیر خشم پنهان شدن. سو جانسون میگه اون چیزی که در ظاهر میبینیم معمولا احساس اصلی نیست. خیلی وقتا پشت خشم ترس پنهان شده، پشت انتقاد نیاز پنهان شده، پشت فاصله گرفتن یه زخمی وجود داره. مثلا یه نفر ممکنه بگه تو اصلا به من اهمیت نمیدی، اما وقتی عمیق‌تر نگاه میکنیم شاید معنی واقعی حرفش این باشه من میترسم دیگه برای تو مهم نباشم. یا کسی که سکوت میکنه شاید واقعا بی احساس نیست، شاید در درونش احساس شکست و ناکافی بودن داره. این گفتگو در واقع به ما یاد میده به جای جنگیدن با رفتارها احساسات زیر اون رفتارها رو ببینیم. و بیاید با هم یه مراجعه رو تصور کنیم که با خشم خیلی زیادی وارد جلسه میشه، مدام از همسرش انتقاد میکنه، میگه تو هیچ وقت کنار من نیستی، تو همیشه منو تنها میذاری. اما وقتی درمانگر ازش میپرسه که خب یه مقدار عمیق‌تر ببینی و چند تا سوال ازش میپرسه و اون طرف از رابطه که معمولا خانم‌ها هستن حس‌هاشون رو عمیق‌تر میبینن، کم کم اشک توی چشم فرد جمع میشه و میگه حقیقت اینه که من میترسم
میترسم یه روز کامل از دستت بدم. اینجا ما میفهمیم اون چیزی که اول دیده میشد خشم بود، اما زیرش ترس و نیاز به عشق و امنیت پنهان شده بود. و درمان هیجان محور دقیقاً روی همین لایه کار میکنه، چون تغییر واقعی از همین جا شروع میشه، از شناخت این احساساتی که زیر اون رفتار اولیه ما پنهان هستن. گفتگوی سوم بازبینی لحظه های آسیبزا و دردناکه. تو بیشتر رابطه ها لحظه هایی وجود داره که تبدیل به زخم میشن. لحظه‌ای که یکی احساس کرده تنها مونده، شنیده نشده یا انتخاب نشده یا دوست داشته نشده یا قضاوت شده. مشکل اینجاست که اگه این لحظه ها ترمیم نشن، مثل یه زخم باز باقی میمونن و در دعواهای بعدی دوباره فعال میشن. دیدی یه وقتایی توی دعوا، مثلا وقتی زن و شوهر با هم دعوا میکنن، یکیشون میره به گذشته و چیزایی رو میگه که اصلا ممکنه مال 10 سال پیش باشه و طرف مقابل میگه خب چرا داری میری به گذشته؟ میدونی دلیلش چیه؟ برای اینکه اون گذشته، اون زخم ها ترمیم نشدن، درباره‌اش صحبت نشده. اما در واقع توی دعواهای بعدی اون گذشته ها دوباره فعال میشه، اون زخم ها انگار روش دوباره باز میشه. و توی این مدل درمان هیجان مدار زوجها یاد میگیرن که برگردن به اون لحظه ها توی در واقع گفتگوهای شناختن الگوهای آسیبزا، و یاد میگیرن که برگردن به اون لحظه ها و درباره صحبت کنن، نه برای اینکه همدیگر رو سرزنش کنن، برای اینکه بفهمن اینکه در اون لحظه چه اتفاقی برای قلب و طرف مقابل افتاده. مثلا تصور کن مثلا تصور کن یک طرف رابطه به اون نفر بعدی، نفر دوم، یه حرفی میزنه که اون خیلی هم ناراحت میشه، مثل یه زخم میمونه روی قلبش و اگه درباره‌اش صحبت نکنن، درباره اون حسی که تجربه شده و خصوصا حالا اگه این حالت هم هی تکرار بشه و باز درباره‌اش صحبت نشه، به صورت دلخوری میمونه دیگه، میشه انگار یه زخم روی زخم و این میتونه هر رابطه‌ای رو خراب کنه، چه دوستی، چه زناشویی یا حتی رابطه دوتا همکار رو. خیلی وقتا ما میبینیم که دوستهایی که مثلا چندین سال با همن، از یه جایی به بعد دیگه کات میکنن. چرا؟ چون یه جاهایی هی احساساتشون رو بروز ندادن و دلخوریاشون و آسیبهایی که به هم دیگه زدن رو بیان نکردن و از یه جایی دیگه یکیشون کم میاره و کات میکنه و اون دوستشو میذاره کنار. لزوما نباید رابطه عاطفی باشه، میتونه دوستی باشه، میتونه رابطه همکار باشه، رابطه مادر فرزندی، پدر فرزندی باشه، فرقی نمیکنه. و گفتگوی چهارم همون چیزیه که اسم کتاب ازش گرفته شده، محکم در آغوشم بگیر. این مهمترین راهکار کتابه، یا مهمترین گفتگوه. لحظه‌ای که انسان از پشت اون دفاعها بیرون میاد و اجازه میده که طرف مقابل درد واقعیش رو ببینه. به جای اینکه بگیم تو همیشه منو نادیده میگیری، میتونیم بگیم وقتی تو از من فاصله میگیری میترسم که دیگه برات مهم نباشم. میتونیم بگیم محکم بغلم کن، من به این آغوش نیاز دارم، به این توجه نیاز دارم. این لحظه ها جایی هستن که رابطه از جنگیدن به سمت ارتباط واقعی حرکت میکنه. توی یکی از جلسات زوج درمانی، مردی که همیشه خیلی سرد و دور به نظر میرسید، بالاخره برای اولین بار سکوتش رو شکست و رو به همسرش گفت من همیشه فکر میکردم اگه احساساتم رو نشون بدم ضعیف به نظر میام، اما حقیقت اینه که من از این که تو رو از دست بدم وحشت دارم. و همسرش که سالها از این فاصله رنج کشیده بود، شروع کرد به گریه کردن و شوهرش رو در آغوش گرفت. این لحظه ایه که سو جانسون اسمش رو میذاره محکم در آغوشم بگیر. لحظه ای که دیگه دفاعی وجود نداره، فقط صداقت و نیاز واقعی هست و دقیقاً همین لحظه ها هستن که رابطه رو از نو میسازن. چیزی که توی زوجهای ایرانی خصوصا دهه 50 و 60 من میبینم خیلی وقتا توی جلسات مشاوره همینه که نیازاشون رو خیلی به هم نمیگن، یا اصلا بلد نیستن که بگن، یا اصلا غرورشون اجازه نمیده که نیازشون رو بگن. فرقی هم نمیکنه خانم یا آقا. و خب این چیز جالبی نیست. آدما باید یاد بگیرن که نیازهاشون رو بگن. در واقع گفتگوی پنجم همینه، یاد گرفتن بیان نیازها به شکل شفاف و بدون حمله.
خیلی وقتا ما انتظار داریم شریک عاطفی ما خودش بفهمه که چی میخوایم، اما آدما که ذهن‌خوان نیستن. ما باید یاد بگیریم نیازمون رو به شکلی بگیم که طرف مقابل بتونه اونو بشنوه، متوجهش بشه. به جای اینکه بگیم تو هیچ وقت برای من نداری، میتونیم بگیم من دلم میخواد زمان بیشتری رو با تو تجربه کنم، میخوام زمان بیشتری رو با تو بگذرونم، چون نزدیکی با تو برای من مهمه. به جای اینکه توی دلمون بگیم چرا برای من هدیه نمیخره، بگیم دوست دارم گاهی به هم هدیه بدی. یا حتی اگه همسرمون کمتر ما رو در آغوش میگیره، غرور رو بذاریم کنار، بهش بگیم چی دوست داریم دقیقاً. این موارد توی جلساتم این مورد رو توی جلساتم خیلی زیاد میبینم که خانم میگه خب اگه من بگم که بغلم کن یا بگم برام هدیه بخر که دیگه لطفی نداره، خودش باید هدیه بخره. در واقع این ماییم که بهتره یاد بگیریم نیازامون رو بگیم، قرار نیست همش تکرار کنیم. معمولا با چند بار گفتن طرف مقابل یاد میگیره. قرار نیست ما تو سالهایی بگیم که منو بغل کن، منو برام هدیه بخر، به من توجه کن، برای من وقت بذار. چند بار که تکرار کنیم طرف مقابل دیگه یاد میگیره، متوجه میشه ما چی میخوایم. اگر هم یاد نگرفت یعنی دیگه وقتشه که بریم با یه تراپیست یا مشاور صحبت کنیم و تصمیم جدی‌تری برای رابطمون بگیریم. خب گفتگوی ششم بخشیدن آسیب‌ها و رها کردن زخم‌های قدیمی هست. هیچ رابطه‌ای بدون آسیب نیست. حتی آدمایی که همدیگر رو خیلی دوست دارن گاهی ناخواسته همدیگر رو زخمی میکنن. اما رابطه سالم رابطه‌ایه که دو نفر بلد باشن که زخم‌هاشون رو ببینن، مسئولیت بپذیرن و دوباره اون امنیت عاطفی رو بین خودشون ایجاد کنن و بسازن. بخشیدن یعنی انتخاب کنیم که در درد گذشته زندانی نشیم، واقعا بتونیم درباره دردهامون حرف بزنیم و طرف مقابل رو درک کنیم و بدونیم که اون لحظه که اون کار انجام شده شاید این آدم یه معذوریتی داشته یا توضیحی که داره میده رو بشنویم و دربارهش حرف بزنیم. و گفتگوی هفتم در واقع زنده نگه داشتن عشق و ایجاد پیوندهای روزمره هست. این کتاب به ما یادآوری میکنه که عشق فقط احساس روزهای اول رابطه نیست. عشق چیزیه که باید ازش مراقبت کرد. گاهی یک گفتگوی کوتاه در پایان یک روز، یک پیاده روی 2 نفره، یک قهوه‌ای که صبح میتونیم با هم بخوریم، یه آغوش خیلی ساده یا چند دقیقه توجه واقعی یا یه شاخه گل رز خیلی ارزون قیمت، همون چیزایی هستن که به رابطه جون میدن. رابطه ها معمولا ناگهانی خراب نمیشن، کم کم با فاصله های کوچیک از هم دور میشن و دوباره هم با همین ارتباط های کوچیک میتونن ساخته بشن. در واقع سو جانسون تو این کتاب داره به زبان خیلی ساده یه مسیر درمانی رو توضیح میده که کمک میکنه که زوجها دوباره به همدیگه وصل بشن. نه از طریق منطق این کارو نمیکنه، از طریق احساس. یعنی یاد بگیرن که آسیب پذیر باشن، احساس واقعیشون رو بیان بکنن. مثلا به جای اینکه بگی تو هیچ وقت کنارم نیستی، بگی وقتی کنارم نیستی من احساس تنهایی میکنم و میترسم که برای تو مهم نباشم. این جمله فرق داره. این جمله قلب رو باز میکنه، نه اینکه طرف مقابل رو ببنده، چون حمله نیست، یک درخواست برای ارتباط. و یکی از تمرین‌های مهم کتاب اینه که از خودت بپرسی زیر خشم من چه احساسی پنهانه؟ آیا غم هست؟ ترس هست؟ نیاز به توجه هست؟ چون معمولا خشم خیلی سطحیه، لایه عمیق‌ترشه که خیلی مهمه و وقتی اون لایه رو ببینی رابطه شروع میکنه به ترمیم شدن. سو جانسون میگه امنیت عاطفی پایه یک رابطه سالمه. یعنی وقتی من مطمئنم که تو هستی، حتی اگه با هم اختلاف داشته باشیم باز هم احساس امنیت میکنم. اما اگه این امنیت نباشه، کوچکترین اختلاف تبدیل میشه به بحران. برای همین هدف رابطه این نیست که دعوا نکنیم، اینه که حتی وسط دعوا هم بدونیم ما کنار همیم. این خیلی مهمه. یادم اومد از برنامه فکر میکنم خانه سبز بود که 2 نفر به هم دیگه میگفتن که
ما الان با هم قهریم ولی با هم حرف میزنیم، یعنی بدونیم که ما حتی اگه از هم دلخوریم یا دعوا کردیم ولی کنار همیم و این خیلی مهمه. سو جانسون میگه 3 سوال کلیدی تو ذهن هر انسان در رابطه وجود داره که آیا تو برای من هستی؟ آیا وقتی بهت نیاز دارم پاسخ میدی؟ آیا من برای تو مهمم؟ حالا اگه پاسخ این سوالها بله باشه اون رابطه رشد میکنه، اگه نه باشه رابطه آسیب میبینه. و حالا سوال مهم اینه ما چطور میتونیم این بله رو در رابطمون بسازیم؟ جوابش تو همین چیزهای ساده ایه که گفتیم اما خب خیلی عمیقه، مثل گوش دادن واقعی، مثل لمس کردن، مثل گفتگو کردن با همدیگه درباره روزمره و این اتفاقاتی که در طول روز برای ما افتاده، مثل گفتن میفهممه، درکت میکنم، یا مثلا به طرف مقابلت بگی مرسی که هستی، وجودت خیلی برای من ارزشمنده، مثل بودن توی لحظه هایی که طرف مقابلمون نیاز داره کنارش باشیم. رابطه با کارهای خیلی بزرگ ساخته نمیشه، با همین لحظه های کوچولو کوچولو ساخته میشه. بذار یه جنبندی خیلی مهم بگم اینجا. اگه تو توی رابطت احساس تنهایی میکنی، اگه دعواهای تکراری داری، اگه حس میکنی طرف مقابل تو رو نمیفهمه، شاید مشکلی نیست که شما به درد هم نمیخورید یا برای هم ساخته نشدید، شاید فقط بلد نیستید که چطور نیازهای عاطفیتون رو بگید. و این دقیقاً اون چیزیه که میشه یاد گرفت. رابطه مهارته و خبر خوب اینه که مهارت قابل یادگیریه، میشه یاد بگیری و تغییر ایجاد میشه، رابطه خوب میشه. و اگه بخوام صادقانه بگم این کتاب فقط درباره رابطه نیست، درباره اینه که ما آدما چطور عاشق میشیم، چطور میترسیم، چطور ناخواسته همدیگر رو از خودمون دور میکنیم. یکی از مهمترین چیزایی که این کتاب به ما یاد میده اینه که ما تو رابطه فقط دنبال عشق نیستیم، ما دنبال اینیم که مطمئن بشیم یکی هست که از نظر عاطفی در دسترس ما هست. یعنی وقتی میترسیم، وقتی به هم میریزیم، وقتی شک میکنیم، یکی هست که واقعا کنارمونه. و در واقع اینجایه که اون 3 سوال خیلی مهم رو از خودمون میپرسیم، سوالایی که شاید هیچ وقت با صدای بلند نمیگیم ولی همیشه در درونمون میپرسیم از خودمون. منو میبینی؟ من برات مهمم یا کنار من میمونی؟ اگه جواب این سوالها رو نگیریم از طرف مقابلمون، حتی اگه همه چیز هم ظاهرا خوب باشه، تو درونمون یه احساس ناامنی شروع میکنه به رشد کردن. گاهی ما آدما با یه سری زخم قدیمی وارد رابطه میشیم، چیزی که سو جانسون بهش میگه دکمه های حساس. یعنی ممکنه یه اتفاق خیلی کوچیک ناگهان یک احساس خیلی بزرگ رو در ما فعال بکنه. مثلا طرف مقابلمون دیر جواب پیاممون رو میده ولی درون ما یک حس عمیق شکل میگیره که من مهم نیستم یا من کافی نیستم یا حتما اون داره با یکی دیگه ارتباط میگیره و دیگه منو دوست نداره. این واکنش ها اغلب به الان و این لحظه یا این آدم ربطی ندارن، بلکه از گذشته میان، از کودکی، از تجربه هایی که توش احساس تنهایی یا طرد شدن داشتیم و حالا بدون اینکه بدونیم شریک عاطفیمون رو از پشت همون عینک داریم میبینیم، همون عینکی که در بچگی انگار زدیم به چشمون. و تو این شرایط ما معمولا وارد یه الگوی تکراری میشیم که خیلی ها حتی متوجهش هم نمیشن. بعضیا تبدیل میشن به آدمی که مدام دنبال توجه و ارتباطه، هی سوال میپرسه، هی میخواد نزدیکتر بشه، هی کنترل میکنه. و بعضیا هم برعکس، وقتی این فشار رو حس میکنن عقب نشینی میکنن، ساکت میشن، فاصله میگیرن. و نکته جالب اینجاست که هیچ کدوم از این آدمای بدی نیستن. یکی داره از ترس رها شدن تلاش میکنه که، یکی هم از ترس این که کافی نباشه داره عقب نشینی میکنه. اما این 2 رفتار واقعا همدیگر رو تشدید میکنن و کم کم تبدیل میشن به همون چیزی که یک رابطه رو میتونه فرسوده بکنه. راه خروج از این چرخه چیزی نیست جز یاد گرفتن اون آسیب پذیری واقعی. یعنی ما بپذیریم که آقا ما آسیب پذیریم، این که بتونیم به جای دفاع کردن، به جای حمله کردن، بیایم و احساس واقعیمون رو نشون بدیم. مثلا به جای اینکه بگیم تو اصلا به من توجه نمی کنی، بگیم من واقعا وقتی ازت فاصله میگیرم میترسم که دیگه برات مهم نباشم.
این جمله شاید ساده خیلی به نظر بیان، اما دقیقاً همینا هستن که فضا رو عوض میکنن. چون طرف مقابل دیگه این احساس حمله نمیکنه، احساس میکنه که داره یک انسان واقعی با یک نیاز واقعی رو میبینه. و یکی از اشتباهات خیلی رایج توی رابطه ها اینه که ما خیلی سریع میخوایم مشکل رو حل کنیم، در حالی که هنوز اصلا احساسه اصلا دیده نشده. این کتاب خیلی واضح میگه اول احساس بعد راه حل. یعنی اگه طرف مقابل ناراحته، قبل از اینکه راه حل بدی باید اون احساس رو بفهمی، ببینی، تاییدش کنی. چون اگه اون احساسه دیده نشه، حتی بهترین راه حل ها هم به نظر بی ارزش میان و هیچ کارایی ندارن. و شاید یکی از قشنگترین بخش‌های این کتاب اینه که میگه تماس فیزیکی مثل بغل کردن، دست همدیگر رو گرفتن یا حتی نزدیک همدیگه نشستن فقط یک کار رمانتیک نیست، یه نیاز عمیق بیولوژیکه، چیزی که واقعا سیستم عصبی ما رو آروم میکنه و به ما این پیام رو میده که تو تنها نیستی، یکی هست که خیلی براش مهمی. رابطه سالم جاییه که ما بتونیم خودمون، در واقع خود واقعیمون باشیم، بدون ترس از قضاوت، بدون ترس از طرد شدن، جایی که بدونیم حتی اگه آسیب پذیرم باشیم باز هم یکی ما رو میپذیره و از طرفش پذیرفته و درک میشیم. و در نهایت این کتاب به ما یاد میده که عشق یک اتفاق نیست که فقط در شروع رابطه بیفته و بعد تموم بشه. عشق یه فراینده، یه مسیره، چیزی که باید ساخته بشه، نگه داشته بشه و هر روز براش تلاش بشه با کارهای کوچولو، با توجه، با حضور واقعی، با گوش دادن بدون قضاوت. و شاید ساده خیلی اینا به نظر بیاد، اما حقیقت اینه که همین کارهای ساده هستن که رابطه ها رو زنده نگه میدارن یا حتی به مرور خاموشش میکنن. شاید ساده به نظر بیاد، اما حقیقت اینه که همین کارهای ساده هستن که رابطه ها رو یا زنده نگه میدارن یا به مرور خاموششون میکنن. خوندن این کتاب رو بهتون توصیه میکنم، چون من اینجا فقط خلاصه ای ازش رو گفتم. مثالهای زیادی توی خود کتابم هست که میتونه بهتون کمک کنه که بهتر متوجه ماجرا بشید و من اینجا خب خیلی مثالهای کمی از کتاب رو استفاده کردم. و جالبه اینم بدونید که تحقیقات بالینی نشون داده که 70 تا 75% از زوجهایی که تحت این درمان EFT قرار گرفتن از بحران و در رابطه و طلاق نجات پیدا کردن و 90% اونها هم خیلی رابطهشون بهبود چشمگیری خصوصا توی کیفیت رابطه اتفاق افتاده. تغییراتی که با این روش ایجاد میشه با درمان هیجان محور سالها میتونه پایدار بمونه و تأثیر روی مغز هم با اسکن هایی که انجام شده، در واقع آزمایش های نوروساینس و عصب شناسی یا همون عصب شناسی نشون داده که وقتی فردی تحت استرس و درد شدید قرار داره، اگه دست همسرش رو توی یک رابطه ایمن وقتی میگیره، اون بخش مربوط به پاسخ به خطر و درد توی مغزش فوراً خاموش میشه. اما اگه رابطه نامطمئن باشه، گرفتن دست همسر هیچ تأثیری تو کاهش اون استرس نداره. و پس اگه برای رابطه دنبال راه چاره‌ای، این درمان میتونه خیلی بهت کمک کنه. بهش میگن زوج درمانی هیجان مدار و یا هیجان محور. همه این حرفا در نهایت میرسه به یه جمله ساده: همه ما فقط میخوایم بدونیم که برای یکی واقعا مهمیم. اگه تا اینجای ویدیو با من اومدی، احتمالاً یه جایی از حرفا خودت رو دیدی یا رابطت رو دیدی، یه ترس، یه دعوا، یه حس تنهایی که شاید اسمش رو نمیدونستی، ولی امروز یکم برات واضح تر شد. اگه این ویدیو حتی یه ذره باعث شد رابطت رو بهتر بفهمی یا درک کنی، یا حتی فقط باعث شد یه لحظه بیشتر به خودت فکر کنی، یه راه خیلی ساده و رایگان هست که میتونی از ما حمایت کنی: لایک کردن این ویدیو، سابسکرایب کردن کانال و نوشتن یک کامنت. شاید برای تو چند ثانیه بیشتر طول نکشه، ولی برای ما یعنی اینکه این مسیر رو ادامه بدیم و باز هم از این محتواها بسازیم. و راستش رو بخوای همین کامنت های شماست که باعث میشه بفهمیم این حرفا به دل کسی نشسته یا نه.
پس برام بنویس کدوم بخشش بیشتر به دلت نشست. من همه کامنت ها رو با جون و دل میخونم و جواب میدم. ممنونم که تا اینجا با هم موندی. عشق و نور الهی همراه همیشگی زندگیتون باشه.